الان صدای فرست کرک داره میادش، گوش کنید. اسباب بازی حاج محمد میادش اینجا. این اسباب بازی منه. این همه کلی میزنم، یه بخشی از قهوه روست شده رو ور میدارم. دستگاه خیلی خفنیه، نشونتون بدم. این دستگاه به به، اینم توشه، توشم ببینید. سلام، امیدوارم حالتون توپ باشه. حاج محمد اومده با یه ویدیوی روستینگ جدید. بریم ما این دستگاه گوگلی مگولی یه رست نابی بزنیم. دستگاه کاملا اتوماتیک کار میکنه و منوال. حاج محمد میخواد امروز از منوالش استفاده کنه با نرم افزار کراپستر. بچه‌ها تمامی دستگاه ما اینجا به کراپستر وصله و پروفایلی که الان برای این قهوه میخوام ببندم من، حاج محمد قهوه رو اینجا بیارم. قهوه‌ای که قراره امروز حاج محمد کار اداریشو انجام بده، قهوه‌ای از کشور اندونزی هستش. این قهوه‌ای که من میخوام رست کنم یه قهوه اندونزیه، بسیار نابه ولی اسکورش 88 اونجوری بالا نیستش. این اندونزی خیلی محمدی پسنده و اسکور نرمال داره و عموما این اندونزی که من الان اینجا ریختمش بیشتر برای اسپرسو بلند و هاوس بلند استفاده میشه. قهوه‌ای که من معرفی میکنم بیشتر به کار کسایی میادش که میخوام مثلا یه بلند خفن داشته باشن، مختص برند خودشون، مختص بیزنس خودشون و تو بازار عرضه کنن و این قهوه تو اسپرسو بلند ناب میشه. چند تا قهوه رو با هم قاطی کنیم به این حالت و با شیر و بدون شیر، حتی اسپرسوش یه قهوه خیلی مشتی ازش در میادش. حاج محمد اینجا دو تا من اکسسوری خیلی گوگلی گذاشته بودم. یکی از این اکسسوریا بذار من درش رو اول وا کنم. این دستگاهی که شما اینجا میبینید، این دستگاه حالا مدل درست قدیمیه ولی کار رو جمع میکنه. رطوبت سنج قهوه هستش. ما دیگه لاکچری نیستیم مثل بعضی از دوستان. لاکچری ترین مدل رطوبت سنجی قهوه که الان تو دنیا همه خوبان داداش آبجی عزیزم استفاده میکنن. تو ایران سینار تکنولوژی متاسفانه حاج محمد نداره. سینار تکنولوژی ما از نوع نوستالژی استفاده میکنیم برای دیدن رطوبت قهوه و این دستگاه به شما مویسچر قهوه رو نشون میده. به چه صورت؟ به صورتی که شما در این مخزن این بالا دونه سبز رو قرار میدید، نوعش رو اینجا انتخاب میکنید. حتی بچه‌ها اینجا آپشنش رو بذارید نشون بده. شما اینجای سیستم رو نگاه کنی خورده که عربیکا، کاکائو بینز، درای چری، پارچمنت کافی، روبوستا و اینم که کانورسیشن و آپشن و عربیکا و دوباره اومد از اول کاکائو بینز. ما دونه عربیکا رو انتخاب میکنیم، یعنی میخوام آپشنای دستگاه رو بهتون بگم. عربیکا داره، روبوستا داره، حتی کاکائو هم داره، حلالش باشه. ما اینجا گزینه عربیکا رو کلیک میکنیم، تستینگ شروع میشه. ولی قبل اینکه تستینگ رو شروع کنی باید این تو دونه سبز تو قرار بدی، کامل پر. بعدم میریزی، در رو میبندی، از اینجا انتخاب میکنی و تو سیستم به تو نشون میده که چند درصد قهوه مویسچر داره یا رطوبت، که بسیار مهمه قبل از رست، بسیار مهمه. الان حاج محمد یه آبگیری کنه اینجا یا اصطلاحاً رطوبت این قهوه رو بگیرم. حالا قهوه رو بچه‌ها پر کردم دونه سبزو و عرضم به خدمتتون که رطوبت این قهوه رو به ما نشون دادش. رطوبت این قهوه 9.9 درصده. نشونتون بدم. اوکی، یعنی در واقع 10 دیگه. 10 درصد تا 12 درصد برای قهوه اوکیه. نچرال و پالپ نچرال و هانی اینا اوکیه. اگه واش بود تا 13 درصد هم اوکی. حالا سوال پیش میاد حاج محمد، اگر رطوبت قهوهمون عرضم به خدمتتون که زیر مثلا اومد رو 6 7 درصد و اینا، چه اتفاقی میفته؟ اتفاقی که میفته اون قهوه یه نمور خشک‌تره و رو به بیاتی رفته، حالا به دلیل اینکه تو فضای نامناسبی نگهداری شده، گرما دیده، فرشنسش رو از دست میده. بهتر اینه که اون رطوبت خیلی خفنی داشته باشه که میخوای رست کنی، یه خروجی ناب بده که میخوای کاپینگ کنی و بزنی تو بلند و هاوس ماس، این داستانای بلند نابی در بیاری بخوری عشق کنی. پس یکی از المان هایی که قبل رست ما چک میکنیم رطوبتشه. حاج محمد با دستگاه نوستالژی زد شما با سینار بزنید. سینار هم بد گنگه، یه کیس خیلی مشتی و پررو داره، میریزی اونجا، میزنی دکمه رو، همه چی بهت نشون میده، دنسیتی منسیتی، همه کارهای اداری انجام میشه. بکس لاکچری از اون استفاده میکنن، وضع مالیشون خوبه، هم که خودشون دارن و شخصیه دیگه. این قسمت هوای ساکشن اوتسایده، حاج محمد گذاشتش رو وسط، ببندمش سفت که میخوایم یه رست نابی انجام بدیم. یکی از داستانایی که الان یعنی داریم میخوایم توی رست استفاده کنیم اینه که من پروفایل این قهوه رو کراپستر از قبل سیو شده دارم. این دلیل نمیشه که این الان اتوماتیکه، اتوماتیک نیستش. شعله و هوا و همه چیز خودم تنظیم میکنم، ولی خب بک‌گراند کراپسترم این قهوه رو چون چندین بار رست کردم میدونم که تو چه دقیقه‌ای باید دماشو چه افزایشی بدم، کجا کم کنم، کجا هوا رو زیاد کنم و کی بریزمش بیاد بیرون تو این سینی. اوکی ستونای عزیز،
میریم که یه استارت نابی با یه رست نابی داشته باشیم. همزمان که استارت کراپستر رو میخوام بزنم، استارت ورودی دستکارم میزنم به این حالت. شونم به این صدا. یه 2 تا تپه میزنم اینجا. همونطور که سیستم کراپستر شروع میکنه نشون دادن همه اتفاقای داخل قهوه، شاید حتی نشون میده شما تو چه دمای ریختی تو سیستم، به چه دمایی میرسه و چه جوری میخواد بره بالا، که در نتیجه یک گراف خیلی ناب محمدی پسند داشته باشیم. تمامی المان ها رو شما زمانی که دما رو کم میکنی، زیاد میکنی، هوا رو تغییر میدی، شما داخل سیستم کراپسترت دسترسی داری و همه چی رو اینجا ثبت میکنی داخل کراپستر، که تو چه دمایی ورود زدی، تو چه دمایی قرار خروج بزنی، الان چه دماییه. واقعا این کراپستر حرف نداره. تو ایران متاسفانه من خیلی برندای ندیدم کراپستر استفاده کنن. چرا؟ چون کراپستر پولیه، شما باید بیای بالا هزینه رو، و داداشای عزیز سعی میکنن از آرتیزان استفاده کنن که مجانیه، هزینه‌ای نپردازن. ولی خب کراپستر یه سری دسترسی‌ها به شما میده که خیلی خفنه. تو ویدیوهای قبلی هم گفته بودم شما میتونی حتی کل انبار دونه سبز تو همه گرین اینونتوری تو توش وارد کنی، رست میکنی، خودش خودکار انبارگردانی میکنه. خیلی خفنه. هر پروفایلی رو میزنی، مثلا شما بهش موجودی دادی من 500 کیلو اندونزی دارم، شما 10 تا بچ رست میکنی، بچه‌تو وارد میکنی چند کیلوییه، خودش کم میکنه از انبارت، دیگه نیازی نداری انبارگردانی کنی. یه برنامه حسابداری ناب محمدی هم هستش در این حال. این قسمت سمپلر دستگاه رسته که شما از اینجا میتونید نمونه یا سمپل دونه سبزتون رو ببینید، هم بو کنید ببینید چه تغییراتی روش انجام میشه. از این شیشه این قسمت هم شما میتونید خود تغییرات دونه سبز رو ببینید و ببینید چه اتفاق و تو چه مرحله‌ای هستش. چون رست کردن یه سری مایلستون داره، از رنگ سبز شروع میکنه تغییر کردن و استارتش که حالا کاتگراس رو به این حالت میخوره تا بره به سمت نون پخته شده و مایلستونا بره جلو. از اینجا شما هم میتونید رنگ رو ببینید از این شیشه گوگلی. قربونت بشم من. تا سمپلر رو پیشنهاد میکنم خیلی باز و بسته نکنید، چون از اینجا یه سری هوا اینجوری میره تو، رو رستتون تاثیر میذاره. کاری که الان اینجا انجام میدم، من یکم دمای درامو میبریمش بالا. تمام رست‌ها سری روش‌های خاصی دارن برای رست کردن و مهمترین چیز خروجی اون قهوه است. یعنی شما یه قهوه‌ای در بیاری که زمانی که تو بلند استفاده می‌کنی قهوه منطقی و خوب باشه و مشتری که قرار استفاده کنه راضی باشه ازش. از نظر علمی یه بحثه، از نظر مارکت یه بحث. شما میاد علم میگه آقا مثلا اسپشیالتی کافی اسوسییشن آف امریکا میاد میگه قهوه آقا مثلا بین 8 دقیقه تا 12 دقیقه رست شه، کمتر 8 دقیقه نباشه تو رستوران این شکلی، بیشتر 12 دقیقه نباشه. ولی در نهایت خروجی شما مهمه. شما ممکنه یه قهوه‌ای رو تو 13 دقیقه رستش کنی، 14 دقیقه رستش کنی، پس یه ماشین هم داره یه خروجی خیلی ناب بده. ممکنه یه قهوه تو 8 دقیقه رستش کنی، از نظر تایمی فکر کنی خیلی خوبه ولی خروجی بدی بده. و این بد و خوبو یکی از معیارشه که حالا ما مشخص می‌کنیم، کسی که رست می‌کنه کمپانی اون مشخص می‌کنه یه بده یا خوب. یه بد و خوب دیگه هم داریم برای مشتریه. شما ممکنه بهترین قهوه تاریخو بزنی ولی اون مارکتی که قراره توش کار کنی اصلا تقاضا رو نداشته باشن. می‌دونی مثل اسپشیالتی کافی خیلی تقاضای آنچنانی نداره. تو مثلا هنوزه 6 سال 7 سال گذشته به قهوه اسپشیالتی کافی خیلی ها میگن ترشه، این دارم میگن این چیه، آبگوره است. میدونی تو باید مارکتت هم بشناسی. وقتی مردم اون سبکی دوست دارن، اولد فشن دوست دارن، ایتالیان رست و اون سبکا دوست دارن، تو حالا باید سعی کنی یه دونه انتخاب کنی، یه رستی بزنی براش که اون سبک مخاطب بیاد سمت تو. بازار رو بهت گفتم بیاد بدونی کدوم بازار رو باید بری ورود بزنی. اگر میخوای پول در بیاری، اگر نه دوست داری مثلا اینجوری کار کنی، اونا بحثش جداه دیگه. اون بحثش خیلی جداه. برای شما باید خیلی علمی و متخصصی بری جلو. ولی از نظر مارکت پولی و کلا این جهان اینه که شما یه میکسی در بیاری، یه قهوه‌ای رست کنی که عام دوستش داشته باشه و مشتری بتونی جذب کنی بفروشی. و تو رست کردن خیلی تاثیر داره چه رستی روش انجام میدی. کاری که اینجا الان حاج محمد انجام داد، تغییر دما داشتیم، تغییر دما رو روی سیستم ضبطش کرد حاج محمد. ساکشن رو بیشتر کردم، هوای بیشتری بکشه. به دلیل اینکه داریم به لحظه فرست کرک نزدیک میشیم، سعی میکنم قبل از فرست کرک رستی که حاج محمد انجام میده اینه که دمای رسترمو حدالامکان یه بخشی میارم پایین و تو حین فرست کرک بهش دست نمیزنم، نه دما نه ساکشن، هوا رو میذارم ثابت بمونه و بعد از اون ادجاست یا دستکاریش میکنم. الان صدای فرست کرک داره میادش، گوش کنید. امیدوارم صداش بیاد.
بشنید. شما زمانی که فرست کرک میادش تو سیستم من ثبت میکنم که آقا این فرست کرک انجام شدش. دراپ استر یه مقدار خروجی هوا رو بیشتر میکنم چون الان تقریبا از فرست کرک هم تایمش گذشت. الان داریم به اون لحظه نزدیک میشیم الان که میخوایم قهوه رو خروج بدیم. یکی از مهمترین کارهایی که انجام میدیم اینه که کولر و کولینگ رو روشن میکنیم. زمانی که فرست کرک انجام میشه تا لحظه‌ای که قهوه رو خارج کنی یه پروسه‌ای داره به اسم دیولپمنت تایم. باید ببینی ریشیوی دیولپ چقدر میشه، چند دقیقه میخوای دیولپ بگیری. ما الان دیولپمنت تایممون تقریبا شده 1 دقیقه و 45 ثانیه که من میخوام خارجش کنم دیگه تا 2 دقیقه نشه این قهوه رو. به و اینور ما پروفایل رو کلا سیوش میکنیم. یکی از مهمترین اتفاقی که تو رست میفته اون دیولپمنت تایم است. خیلی‌ها میگن حداقل باید 2 دقیقه باشه دیولپمنت تایم، یکی میگه انقدر باید باشه، ولی به صورت کلی واسه قهوه‌ای که تو بلند و میکسای ناب میخواید بزنید برای اسپرسو 2 دقیقه خیلی ایدئاله. و یک گراف خوب داشته باشید. گراف خوبم به صورت کلی اینه که وقتی میاد بالا داره میاد پایین، اون زمانی که داره میاد پایین یه خیلی نره بالا دوباره بیاد پایین. یه چیز بیسیک کلیه دیگه، یعنی یه جوری خیلی منظم و با یه شیب ناول محمدی بیاریش پایین دیگه، نذاری اینجوری بیاد پایین دوباره اینجوری بره بالا، دوباره بیای تا خشک پایین، دوباره تا دسته بره بالا. میدونی صورت کلی وقتی داره میره بالا خیلی مشتی و ناب محمدی سر جاش بیاد پایین. این یه چیز کلیه ها. خیلی من یه سری پروفایل دیدم خودم نمیدونستم این چیه، به این حالت میبرم بالا گرافو، میاره پایین میبره بالا، میاره پایین میبره بالا و قهوه رو وقتی میخوری تشکات میریزه، انقدر خفنه دیگه. اون اساتید رستن دیگه، یه سری جدید در میارن، با هر دستگاهی هم قلق خودشو داره. با این دستگاه من ندیدم کسی اینطوری بزنه ببره بالا پایین ببره بالا پایین تغییر بده خیلی. ولی خب واسه دستگاه‌های سامپل رست و سامپل‌های ایکاوا و روست و ارزم به خدمتتون دیدم که مدل‌های اون شکلی میزنن و پروفایل‌های مختلف می‌بندن. در نتیجه شما قهوه‌ای که باید داشته باشی باید یه قهوه‌ای باشه که خودت اول، حالا اون کسی که کیوسی مجموعه است، خودتون و افرادی که تو تیم قهوه هستی تاییدش کنه، بعد مشتری. اگه تیمتون تایید کرد نتونستید بفروشید، مشتری گفتن این چیه، شما باید فکر باشی که عوض کنی. حتما نباید خیلی پافشاری کنی که بگی آقا این خیلی خفنه ما میدونیم. اگه میخواید تو مارکت بیزینس کنید و پول در بیارید، اگه نه فقط صرفا دنبال اینید که بیزینس نکنید بذارید پشت علم و این داستانا و جا انداختن، شما اول باید پول خیلی زیادی داشته باشید بعداً خیلی علمی و خفن ببریدش جلو. ولی اگه پول خیلی زیادی ندارید و میخواید بیزینس کنید، خیلی مهمه که اون آدمایی که میان سمتتون چجوری میتونید باهاشون رفتار کنید و اصطلاحاً زدوبند قهوه رو داشته باشید و باب میل اونا درست کنید. حالا چه از نظر پروفایلی، چه از نظر انتخاب کردن قهوه و چه از نظر فروش که خیلی خیلی مهمه. بعد از این که این قهوه، این جواهر، قهوه برای اندونزیا، یه قهوه زده به مولا، اصلا نگم برای ناب فوق‌العاده. بعد اینکه خنک شد مثل الان، حاج محمد چیکار میکنه این قهوه رو؟ اسباب بازی حاج محمد میادش اینجا، این اسباب بازی منه. اسباب بازی رو حاج محمد قرار میده اینجا، قشنگ شما ببینید دکمه اسباب بازی رو از اینجا میزنم، صدا رو گوش کن. بعد در رو باز میکنم، دستگاه دی استونر بچه ها. این دستگاه هرچی سنگ و دونه های اوکی نباشه فارنمتر رو میگیره، آخرش بهتون نشون میدم. اگه تو قهوه وجود داشته باشه، اگه نداشته باشه که پاک میکنه میره و پشتش یه خروجی داره در میادش. صدا رو ببین، صدا مسیوا، عظمت رو ببین، جوپرا برن لاتیه. شما خب ببینید این سبدی که شما دیدین هرچی فارنمتر رو مسائل اضافی باشه به خودش میگیره. الان مثلا یه سری دونه و سنگ گرفته اینجا، این دوتا توی بچه ما بوده مثلا، این دوتا دونه. اینا بچه‌ها سنگ نیستش، اینا یه حالت مثلا شنوماسه‌ایه که تو اون واشینگ استیشن یه سری مثلا شنوماسه خیلی ریزه که به بدنه و دیواره میچسبه. تو اون زمانی که داره قهوه پروسس میشه و انجام میشه، اینا میاد گوله گوله میشه و با قهوه میاد و میره. ولی خب قهوه فوق های کوالیتی، اسپشیالتی، های گرید اینا توش پیدا نمیشه اصلا. ولی قهوه نرمال همه اینا رو داره. ما تو ایران هم بودیم مثلا قهوه می‌خریدیم سبز کیلویی 500,000 600,000 تومان. این قهوه نرمال اوکی بود توش داشتش. پیشنهاد من این اگه رستری نیمه بزرگی دارید و میخواید استارت بزنید، مثلا یه دی استور داشته باشید، چون اگر اینا وارد گرایندر مشتریتون بشن دردسر ایجاد میشه.
و گرایندر آسیب میبینه و مسئول شمایی. اگه گرایندر مشتریتون رو درست نکنید امکان داره ازت خرید نکنه و اگه بخوای گرایندر رو درست کنی باید یه هزینه خیلی بالایی بدی. بهتون نشون بدم که قهوه‌ش چجوری خارج می‌کنی. برای خارج کردن حاج محمد اومدش اینجا. بعد از اینکه فرایند دی‌استونینگ انجام شدهش به این حالت شما یه دونه سطل تمیز مرتب میاری میذارین زیر و اینو میکشی. بسیار عالی. تمامی قهوه رست شدهتون بدون هیچ گونه مسئله‌ای فارن متل میادش اینجا و حاج محمد اینجا اسباب بازی خیلی باحال داره. این اسباب بازی من که گشتم اینجا دستگاه خیلی خفنیه، نشونتون بدم. این دستگاه به به اینم توشه هم ببینید. این دستگاه یه دونه از کارهای مهمی که انجام میده اینه که رنگ قهوه رست شده رو به شما میگه و علاوه بر اون کارهای خیلی زیادی دیگه انجام میده. حالا یه دونه‌ش هم بهتون میگم. کاری که من الان انجام میدم دستگاه کالیبریشن انجام میدم روش آماده باشه برای اینکه رنگ قهوه و نوع رستش رو ما بگه. بعد من میام اینجا یه همه کلی میزنم، یه بخشی از قهوه رست شده رو برمی‌دارم به این حالت. دستگاه رنگ سنج میذارم روش، قسمت مژر رو اینتر میکنم. ازت میپرسه دونه است یا آسیاب شده است. ما میزنیم دونه است. بله، رنگ و رست و همه چی رو نشون دادش بچه‌ها. میدیوم لایت رست شده این قهوه و اینم رنگ و همه داستانش. برای بلندمون حاج محمد انتخاب کرده و حتی الان این درجه‌ای که بهتون نشون دادم میدیوم لایته. میدیوم کلا برای اسپرسو بلند و اینا خوبه. خودم هم خیلی فن قهوه‌های دارک نیستم ولی در صورتی که دارک بچه‌ها خیلی مشتری خاص خودشو داره. اولد فشن بازا و اولد استایلا عاشق قهوه‌های دارکن، میگن اصلا کرما انقدر داشته باشه رو قهوه. ولی خب این قهوه به دلیل هم پروسسش هم کشورش قهوه‌ایه که کرمای خیلی ریچ و خوشمزه‌ای داره. رو زبون که میشینه بادی خیلی سیلکی اندونزی. حالا این قهوه رو حاج محمد قراره با یه برزیل و چند تا قهوه دیگه به مولا فیتیله‌ای قاطیش کنم، بخوری عشق کنی، با شیر آرت بزنی عشق کنی. فرش، همه چی ردیف، رطوبت، رست، بلند، خروجی. این در نتیجه میشه یه پروداکت ناب که شما اگه همه این زنجیره رو درست حفظش کنی و یه قیمت خوب بذاری قاعدتا تو بازار میترکونه. ولی لازمه قیمت خوب چیه؟ که یه خرید خوب داشته باشی. امیدوارم از ویدیوی رست اندونزیا لذت کافی رو برده باشید. سابسکرایب کانال حاج محمد یادتون نره تا ویدیوهای بعدی کافه، رستوران، آوتدور، مدور، راجع به همه داستانای قهوه، غذا مزه این حاج محمد ویدیوهای بعدی ببینید، لذت ببرید. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار. حاج محمد.